درود بر همراهان جان. لطفاً برای حمایت از کانال و مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال UAV ارمی را سابسکرایب نمایید و زنگوله را روشن کنید. تاریخچه وسایل نقلیه بدون سرنشین قسمت سوم. در این قسمت قصد داریم تا انواع طبقه بندی پهپادهای نظامی را بررسی کنیم. پهپادها یا هر نوع هواگرد دیگر با توجه به پیکربندی طراحی را میتوان به انواع دسته‌بندی مانند وزن، نوع موتور، حداکثر ارتفاع پرواز، میزان استقلال عملیاتی، نقش عملیاتی و غیره دسته‌بندی کرد. در این ویدیو دسته‌بندی استاندارد ایالات متحده آمریکا، دسته‌بندی استاندارد بین‌المللی و دسته‌بندی استاندارد بریتانیا را معرفی خواهیم کرد. وزارت دفاع ایالات متحده پهپادها را به 5 گروه اسمال، مدیوم، لارج، لارجر و لارجست در 3 آیتم تقسیم می‌کنند. پهپادهای اسمال بیشترین وزن برخاسته آنها کمتر از 9 کیلوگرم میباشد. ارتفاع عملیاتی آنها کمتر از 365 متر میباشد. سرعت آنها کمتر از 185 کیلومتر بر ساعت میباشد. پهپادهای مدیوم بیشترین وزن برخاسته آنها بین 9 تا 25 کیلوگرم است. ارتفاع عملیاتی کمتر از 1600 متر. سرعت آنها کمتر از 463 کیلومتر بر ساعت میباشد. پهپادهای لارج بیشترین وزن برخاسته آنها از 25 تا 600 کیلوگرم می باشد. ارتفاع عملیاتی آنها کمتر از 5500 متر می باشد. سرعت آنها کمتر از 463 کیلومتر بر ساعت می باشد. پهپادهای لارجر بیشترین وزن برخاسته آنها بیشتر از 600 کیلوگرم می باشد. ارتفاع عملیاتی آنها کمتر از 5500 متر می باشد. سرعت آنها بدون محدودیت است. پهپادهای لارجست بیشترین وزن برخاسته آنها بیشتر از 600 کیلوگرم می باشد. ارتفاع عملیاتی آنها بیشتر از 5500 متر می باشد. سرعت آنها بدون محدودیت است. حال پهپادها را بر اساس استانداردهای جهانی تقسیم بندی می کنیم. این تقسیم بندی شامل برد و استقامت، اندازه، وزن، درجه خودمختاری و نقش عملیاتی می باشد. برد و استقامت. در این دسته‌بندی پهپادها به 5 دسته رنج بسیار نزدیک، رنج نزدیک، رنج کوتاه، رنج متوسط و رنج بلند تقسیم می شوند. رنج بسیار نزدیک محدوده عملیاتی آن کمتر از 5 کیلومتر می باشد. استقامت آن بین 30 تا 45 دقیقه است. رنج نزدیک محدوده عملیاتی آن بین 5 تا 50 کیلومتر می باشد و استقامت آن 1 تا 6 ساعت است. رنج کوتاه محدوده عملیاتی آن از 50 تا 150 کیلومتر می باشد و استقامت آن 8 تا 12 ساعت است. رنج متوسط محدوده عملیاتی آن از 150 تا 650 کیلومتر می باشد و استقامت آن 12 تا 36 ساعت است. رنج بلند محدوده عملیاتی آن بالاتر از 650 کیلومتر می باشد و استقامت آن بیشتر از 36 ساعت است. ابعاد. در تقسیم بندی پهپادها از لحاظ ابعاد و اندازه حداقل یکی از فاکتورهای دهانه بال یا طول بدنه لحاظ خواهد شد. این تقسیم بندی در 4 دسته میکرو، مینی، مدیوم و لارج معرفی می شوند. پهپادهای میکرو دهانه بال یا طول بدنه آنها کمتر از 50 سانتی متر است. پهپادهای مینی دهانه بال یا طول بدنه آنها 50 سانتی متر تا 2 متر است. پهپادهای مدیوم دهانه بال یا طول بدنه آنها از 2 تا 10 متر است. پهپادهای لارج دهانه بال یا طول بدنه بیشتر از 10 متر است. وزن. پهپادها را بر اساس وزن به 5 دسته نانو، میکرو، مینی، مدیوم و لارج تقسیم بندی می کنند. پهپادهای نانو حداکثر 250 گرم وزن دارند. پهپادهای میکرو از 250 گرم تا 2 کیلوگرم وزن دارند. پهپادهای مینی 2 تا 25 کیلوگرم وزن دارند. پهپادهای مدیوم 25 تا 150 کیلوگرم وزن دارند و پهپادهای لارج بیشتر از 150 کیلوگرم وزن دارند. درجه خودمختاری. پهپادها از لحاظ میزان استقلال در عملیات پروازی به 3 دسته تقسیم می شوند. پهپادهایی که تیک آف
انجام عملیات و لندینگ آنها توسط اپراتور انجام می شود. پهپادهایی که تیک آف و لندینگ خودکار دارند و عملیات آنها توسط اپراتور انجام می شود و پهپادهایی که تیک آف، لندینگ و عملیات خود را به صورت مستقل و بدون دخالت اپراتور انجام می دهند. نقش عملیاتی: پهپادها از لحاظ نقش عملیاتی و مأموریت‌ها به 5 دسته تقسیم می شوند. 1. پهپادهای حامل یا ترابری. 2. پهپادهای انتحاری. 3. پهپادهای رزمی شناسایی. 4. پهپادهای شناسایی جاسوسی. 5. پهپادهای هدف یا آزمایشی. در آخر پهپادها را بر اساس استانداردهای بریتانیا معرفی می‌کنیم. پارک علوم و فناوری پارک ابرفورس نیروی هوایی سلطنتی نیز دسته‌بندی خاصی را برای شناسایی پهپادها ارائه کرده است که به معرفی آن می‌پردازیم. 1. دست پرتاب. ارتفاع پرواز تا 600 متر و برد حدود 2 کیلومتر. 2. کوتاه برد. ارتفاع پرواز تا 1500 متر و برد تا 10 کیلومتر. 3. تایپ ناتو. ارتفاع پرواز تا 3000 متر و برد حدود 160 کیلومتر. 4. MALE. ارتفاع متوسط و استقامت طولانی. ارتفاع پرواز تا 9000 متر و برد بیش از 200 کیلومتر. 5. HALE. ارتفاع بالا، استقامت طولانی، ارتفاع پرواز بیش از 9100 متر و برد نامحدود. 6. سوپرسونیک. سرعت 1 تا 5 ماخ و ارتفاع پروازی 15200 متر. 7. هایپرسونیک. سرعت بالاتر از 5 ماخ و ارتفاع پروازی بالاتر از 15200 متر. اگر محتوای این ویدیو برای شما مفید واقع شد، لطفاً آن را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.